ها؟ ها؟ با سلام خدمت همراهان عزیز، من مسعود قرباندخت هستم و اینجا هم مجموعه تعمیر تلفن همراه گیلان فیکس است. دستگاه A52 به دستمون رسیده با یه مشکل جالب، با مشکل عدم شناسایی هر دو سیم کارت. یعنی اینکه موقعی که سیم کارت رو در داخل دستگاه قرار میدیم، دستگاه سیم کارت رو شناسایی نمیکنه. همونطور که میبینید الان دستگاه سیم کارت داخلش نیست و نوشته رو میبینید فقط تماس اضطراری و سیم کارت ندارد. من الان 2 سیم کارت ایرانسل داخل دستگاه میذارم و نگاه کنید ببینید چه اتفاقی میفته. خب من 2 سیم کارت ایرانسل داخل دستگاه گذاشتم و همچنان یه همچین حالتی هست که سیم کارت وجود ندارد. یک بار دستگاه رو خاموش میکنم و مجدد دستگاه رو روشن میکنم، ببینیم چه اتفاقی میفته. دستگاه ارسالی همکار بوده و اینکه این چیزی که به ما گفتن مثل اینکه مشتری بهشون گفته که دستگاه ضربه خورده و بعد از ضربه خوردگی چنین اتفاقی براش ایجاد شده. خب دستگاه روشن شد، همچنان که میبینید نوشته سیم کارتی وجود ندارد و فقط تماسه اضطراری. حالا دوباره بیاد و شما ببینید سیم کارتی وجود ندارد و فقط تماس‌های اضطراری. حالا ببینید داخل دستگاه سیم کارت بوده و سیم کارتی هم که داخلش گذاشتم 2 سیم کارت ایرانسل گذاشتم، یعنی نه اسلات سیم کارت شماره 1 و نه سیم کارت شماره 2 هیچ کدومشون کار نمیکنن و متاسفانه در اثر ضربه هم مثل که این اتفاق افتاده. خب بریم برای انجام این کار تا انتهای ویدیو همراه من باشید ببینیم چه نتیجه‌ای میگیریم. قبل از اینکه من ویدیو رو استارت کنم یه سری چیزا رو اومدم چک کردم و خب اون چیزی که بود اهم پایه‌های کانکتور سیم کارت بود. اهم این 6 تا پایه و این 6 تا پایه رو گرفتم، همه چیز درسته، یعنی هم پایه های ولتاژی هم پایه های دیتایی کاملا درست. دستگاه ضربه خورده. خب قاعدتا وقتی که اهم داره من اهم رو به سختی از توی این حفره ها گرفتم و خب به سختی انجام شد، ولی وقتی که من اینجا اهم رو دارم یعنی کانکتورم کاملا سالمه. حالا ماجرا اینه که این دستگاه ایراد بسیار جالب داره. دستگاه کاملا هم دست نخورده هست و همونطور که شما توی تصویر میبینید و ما دستگاه فکر میکنم برای بار اول بود که بازش کردیم. دستگاه ایراد خیلی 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 جالبی داره. اینو بهتون میگم، این یک ایراد پولسازه. ببینید اینا چیزایی که ایرادات پولسازه. توی این مدل دستگاه کل ماجرای اصلی کانکتور سیم کارت به سی پی یو برمیگرده. یعنی اینکه خیلی موارد پیش میاد که دستگاه حالا سی پی یو قل میزنه، قل مرده میشه، یا میخوان یه جای دیگه دستگاه روی بخش دیگه کار کنن، حرارت بیش از اندازه به برد وارد میشه، سی پی یو حالا یه بخشش قل مرده میشه و مثلا سیم کارت شناسایی نمیشه. این دستگاه ضربه خورده است ولی یه ایراد بسیار جالب داره. ایرادش هم اینطوریه که اینو دارم بهتون میگم، خودم چون از برنامه نقشه‌خوان دیزد کاجای استفاده میکنم، البته نباید اسم برنامه‌ها رو ببرم چون تبلیغات محسوب میشه براشون، ولی خب حالا این بار رو اینو بهتون میگم. من برنامه نقشه‌خوانی که استفاده میکنم برنامه دیزد کاجای هست و تو دیزد کاجای
یه مشکلی هست که یک مسیر در داخلش نیست، یعنی لاینا رو بهت نشون نمیده که اون پایهه به کجا وصل شده. و حالا چون من یک بار یک مورد این شکلی داشتم و وقت نکرده بودم که ویدیوش رو درست کنم، دیگه رفتم سر اصل مطلب. ماجرا بسیار ساده است، یعنی بسیار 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 ساده است. ما اینجا یه قطع‌کن، نگاه کنید، یه قطع‌کن داریم، یه قطع‌کن اسلات سیم کارت. این پایهه چی کار میکنه؟ این پایهه کار قطع‌کن اسلات سیم کارت رو داره. یعنی اینکه موقعی که شما اسلات سیم کارت رو با اون سوزن مخصوصش فشار میارید، یه مقدار که اسلات سیم کارت میاد بیرون که شما با دست بکشی بیرون سیم کارت رو در بیاری، میاد از نظر ولتاژی ولتاژ مربوط به بخش سیم کارت رو حالا قطع میکنه. یه همچین ماجرایی داره تا اینکه سیم کارت ولتاژش قطع بشه و چون دو سیم کارت باید از روی همدیگه عبور کنن، یعنی سیم کارت یک باید بیاد یا سیم کارت دو، اون سیم کارت انتهایی باید بیاد از سیم کارت اولیه رد شه و خب قاعدتا پایه به پایه میشه و خب به سیم کارت آسیب میرسه. به همین دلیل کمپانی‌ها میان یه قطع‌کنی توش میذارن. حالا ماجرا اینه که این دستگاه که ضربه خورده، این پایش ببینید کاملا تو تصویر مشخصه، پای شل کرده. کل مشکل این دستگاه همینه. آقایونی که به این میگید باگ، اول برید ببینید معنی باگ یعنی چی، یعنی اصلا باگ یعنی چی. تو رو خدا ویکی‌پدیا هست کامل بهتون توضیح میده که آقا باگ یعنی چی. والا بالله بدین به مصب، اینا باگ نیستن، اینا ایرادات سخت افزاری هستن که به دست خود کاربر ایجاد میشه. حالا دیگه من بیشتر از این توضیح نمیدم چون قول دادم تو هر ویدئویی در مورد مبحث باگ صحبت کنم و یه حرف جدید بزنم. حالا من میخوام این دستگاه مشکلش حل کنم، با هم یعنی حل کنیم و شما ببینید که مشکل این دستگاه چطور حل میشه. یه بنده خدایی مثل این که مراجعه کرده بود همکار بهش و گفته بود که مثل این که ایراد از سی پی یو هست و سی پی یو دستگاه باید ریبال بشه، که حالا نمیدونم سر چه جریانی بود سر از اینجا در آوردن و این که مشکل دستگاهش امیدوارم که با این چیزی که مد نظر من هست حل بشه. و البته ناگفتم نمونه، هزینه‌ای که ازشون میگیرم هزینه بالاییه، چون من میتونستم خیلی راحت به جای دیگه برد دست بزنم. این دوستانی که صحبت از باگ میکنن و تهش هم میگفتم نمیشه، ولی خب این برای همین ایراد شاید ساعتها وقت گذاشته شده. یعنی رو مورد اول من بسیار زیاد وقت گذاشتم چون اون یه چیز عجیب تری بود. حالا این پایه مشخص بود ولی خب توی اون دستگاه اولیه چنین ماجرایی نبود متاسفانه. خب من اینو به اینجا بس کردم. خب این شد فرم اصلی کار من. و اینکه بریم برای تست ببینیم چه اتفاقی میفته. خب همونطور که میبینید دستگاه هر دو سیم کارت رو شناسایی کرد، آنتن 4G هم
دارم و مشکل دستگاه کاملا حل شد. حالا دوباره برمیگردم سریع به بخش اول ماجرا. آقا دستگاه برامون اومده بود، مشکل سیم کارت داشت، دستگاه ضربه خورده بود، یه بررسی جزئی کردیم و ایراد دستگاه رو پیدا کردیم. اینم از شکل شمایل انجام کارمون. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت ببرید و براتون یک راه پولساز باشه. این کل ماجرا بود که قطع شده بود، پای شل شده بود، یعنی کفکن شده بود و به راحتی هرچه تمامتر اون مشکل دستگاه رو حل کردیم. مثل همیشه گیلان فیکس همیشه همراه شماست، شما هم همیشه همراه گیلان فیکس بمونید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار شما.